این صدا صدای همین مردک است. خودش است. همین کنار پارک بفرمایی. چشمش بیفتد به ماشین شما دندانش گرد میشه. افجم کن مبلوان منزل خزری کمان چوب آهدالات خزری لوازم منزل بخاری افجم کن خزری دندت بیاد آهدالات خزری آهدالات کمان. سلام آقا. سلام حبیب آقا. خوبی؟ سلام آقای فلان. خوب هستیم. معرفی میکنیم کامران. بله پدر. زودتر قال قضیه را بکنید، خسته شدیم کامران. چشم پدر. ببخشید، مثل اینکه شما ظاهراً دیروز تشریف آورده بودیم منزل ما و از عموه بنده یه سری خرت و پرت خریداری کردیم، درسته؟ بله، چطور مگه؟ خب تو اون آتشقالایی که عموه بنده به شما فروخته یه دونه قاب عکس وجود داره که اون متعلق به ماست، عکس پدر بزرگ بنده است. اومدیم اون قاب عکس رو از شما پس بگیریم. قاب عکس؟ بله. چه شکلیه؟ یک پیرمرد زشت قیافه سبیل از بناگوش در رفته چشم وقت زده بود، شبیه همین کامران خودمان. البته انصافاً کمی زشت‌تر ندیدی؟ حیفنان، داشتیم راهنمایی میکردیم. ببند حلقت را حیفنان، آن قاب عکس برای ما ارزش معنوی دارد. گوش کنید آقا، دیروز قاب عکسی را به اشتباه به شما فروختند، آن را پس بدهید، هرچه پولش باشد دو برابر خواهیم داد. باور کنید آقا، من اصلا نمیدونم چی خریدم، هرچی خریدم کلم تو گونی کردم اون زید. اصلا معلوم نیست، حتی نمیدونم چی خریدم، چی خریدم. خب ایرادی نداره، شما اون گونی ها به ما بدین، ما خودمون پیداش میکنیم. نه نمیشه پسرم، اون زیره، من زن بچه دارم، بعد اینا رو بفروشم، این شب خودم بالا رو خالی میکنم، پیداش میکنم، تماس بگیریم فردا بدم خدمتتون. این کار عملی نیست آقا، همین حال باید انجام شود. باور بفرمین آقا، من زن بچه دارم، کارم همینه. خانوالا مزفر زرگنده هستن. آقای باور بفرمین، آقای خانوالا، من زن بچه دارم، کار زندگی و همین از این را کسب درام بفرمین. خب ایرادی نداره، هر کمکی لازم باشه ما انجام بدیم. چی کار میتونیم براتون بکنیم؟ آن مبل راه جا به جا نکن، آن زیر را ببین. جا به جا کنیم که زیرش. آقا بهتر حواست به منه. بله بله. یه دور بگو. یخچال، کمد و فریزر شما رو میخریم. نه فکر کنم یه ذره جواب نمیده. ببین بلند بگو، بگو یخچال فریزر میخریم. یخچال فریزر میخریم. نه در شل کنون دهنو. یخچال فریزر میخریم. یخچال فریزر میخریم. نه میخریم و بکش. بگو میخ میخ آریم آریم میخریم. بیا بالا. میخریم. نه صدا تو بیا بالا. یخچال بگو. خوبه بگیرین و بگو یخچال فریزر میخریم. یخچال فریزر میخریم. کامران زرگنده؟ سلام تیمور خان، حال شما چطوره عمو تیمور؟ تو دیگه چرا؟ بله؟ خجالت نمیکشی؟ بابا این کارا چی تو داری میکنی؟ آبرو حیثیت ما رو بردی، به فکر آبرو خودت نیستی، به فکر آبرو اون پدر بدبختت باش. من براتون توضیح میدم عمو تیمور، اینطوری ها نیست. لازم نیست توضیح بدی جانم. من شنیده بودم واسه شما انقدر خراب شده که باغتون رو واسه این عروسینو اجاره میدید، ولی دیگه انقدر بد دیگه نشنیده بودم، متاسفم واقعا. نه شما داریم میبریم میدوزیم تیمور خان، اینطوری ها نیست. من داشتم کمک این آقای اینجا، این حبیب آقا هست، داشتم کمک ایشون. تیمور خان دارابادی بودن، حال شما را هم جویا شدن. خود من شنیدیم حیفنان،
جواهر قلهک را که فروختیم کل داراباد را خواهیم خرید، بعد کل این منطقه و دهان این تیمورخان را با هم صاف میکنیم. آقا ببخشید جسارت، من وقت ندارم، از سیری کار در نمی، خب همون جاست در بیاری برم دیگه. آنو بالا ما چرا آنو بالا پس کجاست؟ قاب عکس خانقلی خان کجاست؟ نمیدونم، توی گونی بود ولی نیست. خوب فکر کنید حبیب آقا، ببینید جای دیگری نگذاشتید. شاید توی اون گونیه. اون گونی کجاست؟ اون گونی خونه است. برده آخه من شب یه مقدار وصل خواستم خالی بکنم، یه مقدار از این آروردم خونه گذاشتم. گل از طرف خلبت باشه، من باید دارم دیتون. خداوندا هم اکنون ما را بکش. خانه ات کجاست؟ چه نادونی شایده، ببین چی کارم که پس هایم چی کارم آقا، بفرمایی بفرمایی بدبختی مردم دیده داره. بسیار خوب، حالا خیلی واضح و شمرده بگید ببینم قضیه چیه. ساکت! کلافه شدم، این چه وضعیه؟ فقط از کسی که سوال میکنم اون باید جواب بده. شاکی کیه؟ بس دارید آقا. یک کلام دیگه حرف بی خود کسی بزنه رفته بازداشتگاه. یکی یکی پدر جان، ما که بابت قضیه امروز از شما عذرخواهی کردیم، دیگه مسئله چیه؟ ما شکایت داریم پدر جان. یکی یکی باید مطرح کنید، همه با هم که نمیشه که. منظور از ما هستیم نه ما، یعنی ما شکایت داریم. از کی؟ از این نونهال. فرزند ما را زده اند، مضروب کرده اند با دست بیلی به این هوا. نه پدر، ما شکایت نداریم که. نه این پسر حبیب آقا هستن که قاب عکس فروشونه، ما شکایت نداریم پدر، ما شکایت نداریم. ما شوخی کردیم جناب سرگرد، ما شکایتی نداریم. بله جناب سرگرد، اصلا این قضیه نباید به کلانتری کشیده میشد. این آقا قصد ازدواج با خواهر آن آقا را دارد، به زودی هم وصلتی سر میگیرد. عمره من عروس جنازه مرد بشه میگیرد. این روزا خواستگار کجا بود؟ این نیم وجبی را هم حلوا حلوا بکن بذار روی سرش. آقای فرود داری در مورد خانواده من حرف میزنی یا؟ با
مواظب صحبت کردنت باش. خود عروس خانم که راضی است. بدهید برود، مبارک است. خب حالا میگید من چیکار بکنم؟ جناب سرگرد اجازه بدهید ما بین اینها صلح برقرار میکنیم. بلند شید از این اتاق برید بیرون. تا سه میشمرم هر کسی توی اتاق بمونه به جرم تلف کردن وقت پلیس بازداشت میشه. یک، دو، سه. پس از منازعات بسیار بالاخره بین دو خانواده صلح و صفا برقرار شد و ازدواج امر مهمی است که با هدایت خانوادگان باید انجام بگیرد. اسفندیار خان هم به خاطر شور عشقی که ایشان را فرا گرفته بود مرتکب اعمالی شدند که حبیب آقا بزرگی کرده از گناه ایشان گذشتند. حیفنان عروس خانم را صدا بزنی تشریف بیاورند. عروس خانم موافقند؟ شوهری به این پرشوری از کجا بیاورند؟ ببر حیفنان، برو ایشان را صدا بزن. بله، کاش برای فروخ خانم یک خواستگار اینجور پرشور می آمد. بفرمایی. اخی ببری. میشه شما ببرین؟ من روم نمیشه. ببرید دیگه تو رو خدا. این هم آمد بفرمایید. قدیما که رسم بود چایی میدادن، الان شیر کاکاوی میدید؟ هم سالمتر است، هم مقویتر است، به خصوص برای چنین دامادی که تازه از شیر گرفتندش. بخوری. خیلی ممنون، دست شما را نزید. شما انده که شیر نخورده؟ بشین حیفنان. حبیب آقا، حال که همه چیز به خیر و خوشی تمام شد، اگر زحمتی نیست آن قاب عکس ما را بدهید رفع زحمت کنیم. همه چیز قد هل هلکی شد، من پاش یادم رفت. بلقیس خانوم. بله دارم حرف میزنم. گونیه دیشب بهت دادم گذاشته انبار کجاست؟ گذاشتم دم در سوپوره ببره، مگه آشغال نبود؟ گذاشتین دم در سوپوره یه مش خرت پرت بود، فکر کردم میخواییم بریزین دور، منم گذاشتم دم در. چطور مگه؟ حبیب آقا. بله. ما میخواستیم از شما حبیب آقا برای حبیب آقا حبیب آقا حبیب آقا حبیب آقا میخواستیم سؤالی از شما بپرسیم. در منزلتان وسیله ای یافت میشود که ما بتوانیم با آن خودمان را بکشیم؟ حبیب آقا شما میدانید آشغال های منطقه شما را در کدام نقطه پودر میکنند؟ بله من بلدم، رفیقمه، میبرم تو پیشش، قبل از اینکه پیداش کنم ما پیداش میکنیم، رفیقمه. بفرمایید برویم.
بین ایناست. یحتمل میگردیم. برو فقط مواظب باش اینجا به چیزی نخوری. خودت مواظب باش چیزی نخوری. خیلی خوب اینجا همه چی آنتیک گیرونه. برو تلو تل نخور. برو نمیخورم. سلام ارتشیود. سلام، خیلی خوش آمدید. روز شما بخیر. روز شما هم بخیر. من از طرف آقای جمشید پولک آمدم خدمتون. قرار بود که ظاهرا به شما زنگ بزنم. بله جمشید جان زنگ زدن گفتن که همشیرش بیان. خیلی خوش آمدین. امری دارین. همسر بنده هستن آقای زرگنده. خیلی خوشبختم آشنایتون. امری دارین من در خدمتتون هستم. بفرم قربان. بله بیا پشت مره بخارون. ببخشید من معذرت میخوام. عرض کنم خدمتون که آقای جمالی ما یک قاب عکسی رو آوردیم خدمت شما برای فروش. بله. این قاب عکس تقریبا برای 200 سال پیشه. خیلی چیز آنتیکیه، خیلی قشنگه. برای فروش آوردین؟ بله بله. باید چیز دیدنی باشه. میشه من ببینمش لطفا؟ بله بله حتما. منصور جان قاب عکس رو بدین خدمت آقا. نمیدونم. منصور جان نمیدونم. قاب عکس رو بدین خدمت آقا. 500 هزار تومن قیمت این قاب عکسه. باید دو دستی بده به این بوفالو. خب باشه ما اصلا این آوردیم اینجا برای فروش. یادت رفته بده ببخشیم بده. باشه به شرطی که بعدش بریم سینما. میریم سینما. میریم باشه. بیا. بله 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 اجازه بدیم. سرکار خانم پولک عرض میکنم خدمتون که این قاب عکس امتیاز خاصی نداره. چوب گردو که نیست. عکس توش هم که آدم مهمی نیستش. چی؟ آدم مهمی نیستن دنده؟ اون خان قلی خان بیش بود. بذارم خدی تو من تو دندر پر سار بکنم. خب حالا چرا توفنگ؟ بفرمی خانم. جمالی ببخش. بده من. منظور شما اینه که این قاب عکس 500 هزار تومن نمیارزه؟ 500 هزار تومن؟ نه بابا اینو من 20 هزار تومن فقط به خاطر قاب عکس بودنش میخرم. 20 تومن؟ این قاب عکس مظفرخان از به 500 هزار تومن میخریده. نه نه نداشتی معامله بکردنده. پاشو ببری بفروشه به مظفر. من تاوتوشو در بیارم ببینم این قاب عکس چه ویژگی داره. چیه که مثلا یه نفر همینجوری حاضر 500 هزار تومان جیرینگی بابتش پول بده؟ والا از ویژگی‌های خریدارش میشه بگی که عقلشو از دست داده. بچه‌ام تلفنو بردار. آذر را را هم میشوییم تمیز میکنیم. ما به شما گفتیم دست به این آشغال ها نزنید به خرجتان. نرفت که نرفت. اون الماس بنفش برای همیشه گم شد از دست رفت. به همه خبر دهید فردا تشییع جنازه منصور خان است. پدر جان عمو منصور فوت کرده؟ خیر اما تا چند لحظه دیگر فوت خواهد کرد. شوخی میکنیم پدر جان؟ خیر از صبح دوبار به کلانتری رفتیم. در کوه آشغال خودمان را غلطاندیم. واسطه خواستگاری شدیم. کلی جنس جا به جا کردیم. بدبخت شدیم. پدرمان در آمد بیرون. ما او را خواهیم کشت. فروغ بسیار خوب. من بابت این تپانچه 100 هزار تومان میتونم خدمتتون تقدیم کنم. ای وو راست میگید. نه خب پس بیا لباسون منم بخر. ببخشید یه لحظه من ازتون وقت میخواستم از سای خدمتتون میرسم. ببخشید. باشه برو. منصور من میام این مظفرخان آدمی نیست جایی بخوابه آب زیرش بره. واسه چی 500 هزار تومان بابت این میخواست پول به من بده؟ چی؟ مظفرخان میخواسته بابت 500 هزار تومن بده دنده. خب برچه به من چیزی نگفتی دنده. ای وای چه خانم با شخصیتی. با من ازدواج مکنی دنده؟ نه ببینم چی آوردی. بیر زنبونه رو بیرون بینم. یه کله قوچه. خب این سرسوتونای تخت جمشیده. خب دیگه چی آوردی؟ این چیز بدی نی؟ این خنجر مرصع نشونه میگن خیلی قیمتیه. آره یه چیزی ببینم دیگه چی داری؟ کاسه فلزیه، سکه است، دستبند و اینجور چیزا دیگه. خرت و پرت زیاد آورده. ببینم حواس تو هم ببینم تا اینجا اومدی کسی تعقیبت نکرد؟ نه خیالت راحت باشه. از جیروف تا اینجا 3 تا ماشین عوض کرده. خیلی خوب. خیلی خوب. اینا رو بگی بذار الان تا اونجا ببینیم تکلیف چیه. با تکلیفم با اینا چیه الان؟ خب نه خان قلی خان هستن. نه نه نه
باید با من ازدواج بکنی. نه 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 اینا رو ردشون کن برن. خب. اون کرکرت هم بده پایین، زود باش، من عجله دارم. سرکار یه دقیقه سرکار. سرکار خانم پولک ببخشید، من معذرت میخوام، آخر وقت میخواستم تعطیل کنم اگر اجازه بدین. باشه چشم، منصور جان پاشو بریم دیگه. خب چیزه، پول تپونچه منو بدین، بعد ما پا میشه میریم بر خود. خب من شرمندم، الان پول پلم نیست، اگر اجازه بدین فردا در خدمتتون باشم. یعنی چی پول هر روز شما نیست؟ 3 ساعت ما رو اینجا علاف کردی که بگی پول هر روز بریم فردا بیاین. ببخشید معذرت، خب آقای جمالی قرصشون رو نخوردن، شما به بزرگی چی قرص خوردن خوردن ننده تا من پول خوردن این رو از اینجا جام نمیخورن. امروی باشی من درخواه بشین آقا، بشین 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 آقا، بشین بشین آقا، بشین بشین آقا، بشین بشین آقا، ساکت باش آقا، ساکت باش، ساکت باش آقا. من توضیح دارم آقا، من توضیح دارم. ازون شدیم آقا. باشو اون تفاچه هم بده من، باشو بلند شد. بفرمایید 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 همراه موقت بیاد، بفرمایید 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 دارم افسوس میخورم. فروغ جان من یه غلطی کردم، یه چیزی گفتم، تو پولدارترین دختر دنیا بودی، خواستگار برات پیدا نمیشد، تمومش کن. خب بله، من فکر میکنم که پدر دیگه ما هم باید بیخیال بشیم. در واقع ببینین، تا زمانی که این الماس وجود نداشت، ما داشتیم چجوری زندگی میکردیم؟ حالا فکر میکنیم گنجی در کار نیست، زندگیمونو بکنیم. ما در آستانه دستیابی به آن جواهر بودیم. آستانه کدومه پدر جان؟ ما فقط یک تیکه کاغذ پیدا کردیم، شایدم این نقاشی مزدک خان بوده که بعدم پاسپورتو کردن پشت عکس خانقلی خان. کامران خان جسارتا شما این حرف ها را میزنید که سرپوش بگذارید روی بی ارزگیتان. اگر در آن شب قضایی تابلو را درست آورده بودید، الان خان والا یک الماس 40 قیراتی داشتن. کوهنور چه بود؟ 17 خیرات بود، بر سرش دعوا بود، قیمت نتوانستن رویش بگذارن، خاک بر سر شدیم خان والا. چرن نگو حیفنون، تو از کجا میدونی اون الماس 40 قیراط بوده؟ 40 قیراط و 32 سوت. تاریخ مظفر جلد سوم صفحه 261. کمی کتاب بخوانید کامران خان والا. ارزش مادیش به درک، ارزش معنویش را چه بکنید؟ ساکت شو، این بازی ها چیه در میاری حیفنون؟ نمیدانید این الماس، این میراث چه راه پرپیچ و خمی را طی کرده است تا به دست ما برسد؟ آره خب، مخصوصا اون دفعه که با بزرگتون مجبور شدن قورتش بدن. خب 40 قیراط کم نبوده؟ به ما خندیدید عروس؟ نه پدر، جدیدن مثل که حمله عصبی بهش دست میده. خب نخند دیگه. بهتره پدر شما برین استراحت کنین. ما از اینجا تکان نمیخوریم تا با این اسلحه مغز منصور خان را منهدم نکنیم و آن همسر شیادش را. پسر جیگولویشان هم دارد می آید. چه خبر؟ خبری نیست، سلامتی، شما خوب هستین؟ منظورشان این است که مامان بابا را پیدا کردید؟ آره بیچاره مامانم که بابا هی زنگ می زد به من، من ولوم این ماشین یه نمور برده بودم بالا نمیشنفتم، یعنی ببخشید نمیشنیدم. باشون صحبت کردم، خیلی خیلی به همگی سلام رسوندم. کی برمیگردند جیگول؟ خب من اینجور که معلومه، جانم سیب میخواد بفرمایید. اینو میتونم بردارم. بله اینجور که معلومه مثل این که امشب نمیان شایان جان ها، معلوم نیست بیان ها. امشب برای که اونجا گیرن. سیبم بعضی وقتا یه نمور فاز میده. فاز میده، بله سیبم فاز میده. پدر مثل این که امشب نمیان، بهتره دیگه بریم بخوابیم. نازی خانم ما هم بریم بخوابیم دیگه ها. راجع به چه چیز صحبت میکنید؟ مگر آنها کجا گیر کردند؟ مامانم آخه از کلانتری زنگ زد، گفت واسه اینکه آزادشون کنن سند میخوان. منم خونه رو زیر و رو کردم، سند پیدا نکردم، گفتم شاید شما داشته باشی. حالا تورینی میگردم بردا، پس فردا براشون گیر میارم. یعنی مامان بابا تو گرفتن به چه جوری؟ نمیدونم دیگه، حتما مورد داشتن دیگه. یعنی الان کلانتری هم؟ ببین قیافه ددیه رو بهم میدیدی، یه تپانچه اینطوری بسته بود بغلش، خب یه قاب عکس
پیچیده بود محکم داره پارچه خوب. زده بود زیر بغلش. ببین اصلا تابلو هر کی از دور می‌دید با دست نشونش بود. چیو پیچیده بود تو پارچه؟ قاب عکس. قاب عکس. کدام قاب عکس؟ بابا همون قاب عکسه که یه عکسه آقا است شبیه آقا کامران ولی خیلی پیرتر چشاش هم وق زده تره. میدونی اینطوری وق زده اینطوری. خانقلی خان. آ چی همینی که ایشون گفتن. بله خانقلی خان. چرا همه تان مثل بز نشسته اید مرا نگاه میکنید؟ بلند شوید برید یک سند گیر بیاورید، آن دو مفلوک را از کلانتری بیاورید بیرون، ببینیم با تابلوی خانقلی خان چه کرده اند. خب بلند شوید. کلاف هم کردی پدر جا. بابا تو این شهر این همه کلانتریه، صاف را تو میگیریم یا اینجا؟ چی میخواید جون من؟ عذرخواهی میکنیم، این سعادتی است که امروز نصیب ما شده. سعادت؟ یک روز میارنت به عنوان متهم، یک روز شاکی هستی، یک روز نمیدونم شاهد دعوایی. بابا بس دیگه، خسته شدم. جناب سرگو شما عمو منصور آزاد بفرمایید، ما قول میدیم دیگه این برا پیدامون نشه. خیلی جالبه، قاچاق عتیقه، حمل اسلحه، تازه نسبتش هم با این خانم مشخص نیست. بفرمایید. جناب سرود به جان یه دونه پسرم که میخوام دنیاش نباشه. ما اصلا با اونا نبودیم. ما همونجور رفته بودیم اونجا یه چیزی رو بفروشیم. یه اون اتفاق افتاد. اشتباه گرفتیم خدا. پسر عموی ما به دیوانگی شهره است. بر دیوان هم حرجی نیست. بعدم جناب سرود اون اسلحه مشقیه. ترقه میذاره عمو منصور توش شلیک میکنه که سرگرم شه. خیلی به تیراندازی علاقه دارم. شما میتونی امتحان بفرمایید. امتحان بفرمایید. مشقیه؟ بله شلیک. بله. شلیک بفرمایید. ترقه است. ترقه اش کمی زیاد